خواهر خانمم که خاله سمیه بود اکثرا خونه ما بود و سمیه از خالش ذهنیت خیلی خوبی داشت، با هم بازی میکردن در سن کودکی. و ما زمانی که از ایران اومدیم ترکیه و از ترکیه به کانادا، متوجه شدیم که خالش و سازمان مثل بقیه بچه ها، چون اون موقع خوریه حمزه سن 17 سالگی بود، از ایران به عنوان اینکه ببرنش خارج از کشور اومد ترکیه و از ترکیه به عراق، و در عراق سر جریان عملیات مرساد یا فروغ دروغین سازمان مجاهدین، تا اونجا که متوجه شدم 2-3 ماه قبل از این عملیات ایشونو بردن و در عملیات مرساد هم کشته شدن. که راجع به مسئله حوریه بعدها، من یه سری اسناد مدارک از خانواده مادر خانم هم به دست آوردم که سازمان نامه‌های مختلفی که داده بود و تمام این نامه‌هاش موجوده و اگر خواستی در اختیارتون میذارم، که برنامه بین مختلف دروغ‌هایی گفتم به این خانواده که این حوریه یه بار شهید شده تو خاک کربلا دفن شده و یه بار گفتن که جسدش معلوم نشد، که این داستان بعد از اون داستانی بود که سمیه رو که ما متوجه شدیم کشته شده. و ما موقع که اومدیم کانادا، سازمان اومد سراغمون و شروع کار ما با این سازمان به این صورت بود که به اصطلاح میگفتن مالی اجتماعی. نمیدونم داستان مالی اجتماعی رو میدونید یا نه. خیر، توضیح بفرمایید. خدمت شما عرض کنم، در کانادا سازمان اومد نفرات رو جمع میکرد به صورت گروهی، میرفتیم در خونه ها و یا توی فرودگاه ها و همچنین در خیابون ها یک کلاسوری به دستمون میدادن که عکسایی بود که ما اینو به مردم توضیح میدادیم و ازشون درخواست پول و کمک مالی میکردیم برای سازمان. که متاسفانه در همون زمانی هم که ما این کار رو میکردیم، من همیشه با مسئولین مجاهدین که میامدن در کانادا باشون صحبت میکردم و این روشی که اینا داشتن انجام میدادن، و من شدیدا مخالف این بودم، میگفتم این کار دروغ و ناسزاییه. یه چند تا الان ابهامات اینجا پیشون، ما فرمودید که فقط همراه آقای جلال گنجه‌ای بودید، عضو سازمان نبودید. چرا از ایران بردید بیرون؟ چطور شد که شروع کردید همکاری با سازمان؟ اصلا این اتفاق برای شما اتفاق افتاد و خانواده شما؟ عرض کردم من جز سازمان مجاهدین نبودم، الان خیلی هم بودم به عنوان حوادار سازمان بودم. خب ولی خب من سازمان مجاهدین شناختی که نسبت قبل از انقلاب داشتم و بعد از این داستان زمین تا آسمون، من بایستی این مسیر رو طی میکردم تا واقعا به سازمان منافقین، به ماهیت کثیفش پی ببرم. و ما موقعی که اومدیم کانادا و سمیه هم همراه ما بود و گاهن سمیه می آمد مالی اجتماعی کار میکرد، سازمان اومد در اون بخبوه متوجه شد که نیروهای جذب سازمان مجاهدین در عراق نمیشه، اومد چیکار کرد نسبت به خانواده من، یعنی سمیه و خانواده احمد حسنی از اتاوا، ندا حسنی و علیرضا حسنی فرستادن عراق. و از اون به بعد رجوی شروع کرد تبلیغات کردن که آره ما ببین نیروهای نوجوان ما یا نیروهای جوان ما دارن به همون وصل میشن. و بعد از اون که متاسفانه رجبی شیاد متوجه شد که میتونه از این راه بچه ها رو گول بزنه از کانادا، آمریکا و اروپا، اینا رو به هر شکلی که شد اینا رو تونست به صورت قاچاق که اصلا مدارکش تقریبا موجوده اینا رو بردن عراق. و بعد از اون دیگه بچه ها اونجا در اسارت باقی موندن.